اگه میخواین در مورد بعضی از جزایر ایران که ورود به اونجا ممنوعه رو بدونین تا آخر این ویدیو همراه من باشین. جزایر ایران در خلیج فارس تعدادشون کم نیست. وقتی ما نام خلیج فارس و جزایرش رو میشنویم نهایتاً نام 3 یا 4 جزیره رو به یاد میاریم. ایران بیش از 40 جزیره در خلیج فارس داره که بعضی از اونها به قدری بزرگ هستن که تبدیل به شهر شدن، مثل کیش و قشم. اما بعضی از اونها مسکونی نیستند یا به دلایل امنیتی و صنعتی امکان ورود بدون مجوز وجود نداره. جزایر خلیج فارس در 3 استان خوزستان و بوشهر و هرمزگان قرار دارند. جزیره قشم و کیش که همتون میشناسین، اما میخوام جزایری که کمتر اسمشو شنیدین یا اطلاعات کمتری ازشون دارین و بهتون معرفی کنم. جزیره لاوان 3مین جزیره ایران از نظر وسعت، 81 کیلومتر وسعت داره. جزیره‌ای که شاید کمتر اسمشو شنیده باشین، اما اهمیت زیادی در حوزه اقتصادی داره. حدود 2000 نفر جمعیت داره که یا مشغول به کار ماهیگیری هستن یا با توجه به منابع عظیم نفت که 50% این جزیره در اختیار شرکت نفته، مردم اونجا استخدام شرکت نفتن. برای رفتن به این جزیره یا باید به صورت دریایی از اسکله بندر مقام بدین یا به صورت هوایی از بندر عباس که این جزیره فرودگاه هم داره. توی این جزیره لاک‌پشت‌های پوز عقابی وجود دارن که تخم‌گذاری میکنن و از اهمیت این جزیره هستن. جزیره ابوموسی جنوبی ترین جزیره ایران که 12 کیلومتر وسعت داره. سالهاست که مردم در اون زندگی میکنن و ساحل بکرش میزبان مسافران زیادیه. اما باید قبل از ورود هماهنگی انجام بشه. نام اصلی این جزیره بوموسا بود. با دخالت استعمارگران و تقلید از نوشته‌های عربی بهش ابوموسا میگن. بوموسا یعنی سرزمین سبز. مردم اونجا هم بیشتر به ماهیگیری مشغول هستن. بلندترین نقطه جزیره هم کوه حلوا نزدیک به 110 متره. یکی از شفافترین آبهای ساحلی مربوط به این جزیره است. دارای تنوع جانوری دریایی بالایی هستش، مثل لاک‌پشت، مارماهی، شاهمیگو، کوسه، ماهیان رنگارنگ. این جزیره فرودگاه هم داره و از بندر عباس به طور منظم هم پرواز داره و هم میشه از بندر لنگه‌باز شناور رفت. جزیره لارک یکی از جزایر بکر خلیج فارس و زیباترین جزیره مرجانی ایران. 48 کیلومتر مساحتش و این روزها گردشگران زیادی به اونجا میرن. برای رفتن به این جزیره باید از قشم رفت. این جزیره از کوههای مخروطی و آتشفشانی تشکیل شده و آرامش و پاکیزگی از مهمترین ویژگی‌های لارک است. به دلیل موقعیت استراتژیک و نظامی این جزیره پیش از ورود باید اطلاع داده بشه. جمعیت اون 250 نفره و مردم اونجا هم مشغول به ماهیگیری هستن. لارک منبع سنگ آهن، گوگرد، نمک و سنگ سفید است. جانوران این جزیره خرگوش و آهو هستند که سالیان پیش به عنوان حیوانات بومی این جزیره بودند. یکی از مهمترین و جذابترین جاهای لارک هم قلعه پرتغالی است. به خاطر وجود فیتوپلانکتون ها در ساحل این جزیره هنگام شب منظره زیبایی در ساحل دیده میشه و در روز وقتی به شنها آفتاب میخوره رنگ شنها هم طلایی میشه. قبل از ادامه ویدیو ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. جزیره سیری که به آن جزیره راز هم میگن و مثل یه راز میمونه، کسی ازش خبر نداره. این جزیره زوزنقه‌ای شکل 17 کیلومتره و در گذشته محل زندگی بومیان اونجا بوده و مردم اون به کشاورزی و صید ماهی و مروارید مشغول بودن. ولی بعد جنگ ایران و عراق به دلیل بمباران مردم از اونجا مهاجرت کردند و این جزیره امروز به صورت کامل نظامی و صنعتیه. از بزرگترین منبع نفت ایران هست که 5 میدان نفتی مهم در اون وجود داره. قبلا در این جزیره توتی وجود داشت که به دلیل گرمای زیاد هوا مهاجرت کرد و در اون آهو هم زندگی میکنه. جزیره نخیلو این جزیره خالی از سکنه حدود 60,000 متره و منشأ اون صدفی و مرجانی، تقریباً بیضی شکله. محل زیست لاک‌پشتان خلیج فارسه.
پرنده های نادری مثل پرستوهای دریایی و چکاوک در اون زندگی می کنند. برای بازدید از این جزیره باید مجوز از اداره محیط زیست گرفت. برای رفتن به این جزیره بهتر در فصلهای پاییز و زمستون سفر کنید. به خاطر اینکه این جزیره امکانات رفاهی محدودی داره، باید تمام تجهیزات به همراه خودتون داشته باشید. جزیره مارو یا شیدور یکی از جزایر زیبای هرمزگان که به خاطر آبهای شفاف و ساحل مرجانیش به مالدیو ایران معروفه. در این جزیره کسی زندگی نمی‌کنه. به خاطر فراوانی مارها در این جزیره بهش مارو میگن. برای رفتن به این جزیره باید به بندر مقام برین، از اونجا با قایق‌های موتوری به جزیره برین. جزیره مارو جاذبه‌های زیادی داره، مثل غارهای دریایی، تماشای آبزیان، سواحل ماسه‌ای سفید. جزیره هندورابی حدود 22 کیلومتره و این جزیره نزدیک کیش هست. در سالهای اخیر تلاش کردن تا این جزیره هم مقصد گردشگری بشه و در اون فرودگاه هم ساختن، ولی فعلا خبری نیست. در این جزیره حدود 190 نفر سکونت دارند که بیشتر به زبان عربی صحبت می‌کنند. خانه‌های اونها از جنس مرجان و سنگ و گچ به رنگ سفیده. نام این جزیره بر اساس یک افسانه محلی که یک زوج عاشق به اسم هندورابی بودن گفته میشه. بلندترین نقطه در هندورابی هم 45 متر از سطح دریاست. اگر میخواین از آخرین ویدیوها و محتواهای جذاب و مفید ما با خبر بشین، حتما کانال رو سابسکرایب کنین و با ما همراه بشین. جزیره میرمحنا. اسم این جزیره به نام یکی از سرداران ایران به نام میرمحنا نامگذاری شده که برای تصرف نشدن جزایر جنوب ایران به دست اروپاییان مبارزه کرد. انگور و انجیر این جزیره از قدیم معروف بوده و درخت بزرگ کنار که درخت معروف این جزیره است. جزیره تنب کوچک به معنی تپه کوچک 2.5 کیلومتر مساحت داره و یه جزیره مثلثی شکل و یه منطقه نظامی به حساب میاد. جزیره تنب بزرگ، جزیره گرد و شنی و خشک به معنی تپه بزرگ. تپه هایی داره که بلندترین اون 53 متر ارتفاع داره. در بخشی از این جزیره مردم زندگی میکنن و بخشی دیگر اون نظامیه. این جزیره با جزیره رأس الخیمه در امارات 82 کیلومتر فاصله داره که همین باعث شده تا امارات ادعای مالکیت کنه که با توجه به اسناد قدیمی تا امروز جزایر ابو موسی تنب بزرگ و کوچک جزء مرزهای ایران به حساب میاد. جزیره خارک حدود 20 کیلومتر و از بندر گناوه 35 کیلومتر فاصله داره. حدود 8000 نفر در اون زندگی میکنن، هرچند در کنار شرکت‌های نفتی هم وجود داره. در شبها رد آبی فیتوپلانکتون‌ها در آب‌های کم عمق ساحل خارک رو میتونین ببینید. از جاذبه‌های خارک میتوان به قلعه هلندی‌ها، روستای جزیره شمالی با بافت سنتی، تالاب هله یکی از زیستگاه‌های مهم پرندگان، پناهگاه حیات وحش خارک و محلی برای حفاظت گونه‌های جانوری. جزیره شیف یکی از جزایر ماسه‌ای جذاب بوشهر هستش که حدود 14 کیلومتره و انتهای تالاب هله به وجود اومده. حدود 4000 نفر جمعیت داره که از زبان اکثرشون هم عربیه. شما تجربه سفر به کدومی از این جزایر داشتید؟ حتما برام کامنت کنید. اما آخرین جزیره، جزیره هرمز، یکی از زیباترین جزیره‌های ایران در تنگه هرمز قرار داره. این جزیره از نظر موقعیت استراتژیک کلید خلیج فارسه. جزیره هرمز به خاطر خاک قرمزش معروفه. رسوبات زمین شناختی و مواد معدنی خاک هرمز این جزیره رو به بهشت زمین شناسان تبدیل کرده. دره رنگین کمان که یکی از جاذبه‌های این جزیره است. رنگ‌های قرمز، زرد، نقره‌ای، نارنجی، سفید، سبز همه رو میتونید در این دره ببینید. غار نمک یا غار مراقبه. علت نامگذاری هم سکوت مثال زدنی این غار است که به خاطر وجود بلورهای نمک اونه. آب از این بلورهای نمک مثل بارون چکه میکنه و صدای آرام بخشی میده. جالبه بدونین خاک این کوه خوراکیه و مردم محلی از اون به عنوان ادویه در غذاشون استفاده میکنن. در جزیره هرمز یک کوه به نام کوه برفی هم وجود داره که خاکش کاملا سفیده.
اگر به دنبال محتواهای سرگرم کننده و جذاب برای تماشا هستید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و از ویدیوهای ما لذت ببرید.